پیشاپیش عذرخواهی میکنم به خاطر صدای خروسیم. سرما خوردم و خوب نمیشم. دیگه گفتم با ویدیو رو بگیرم، دیگه چیکار کنیم. سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامور. بچه‌ها امروز قراره در مورد یه مبحثی صحبت کنیم که خیلیاتون واسهتون سوال پیش میاد، ولی خب اگه ویدیوها رو دیده باشین تا یه حدودی این نکات رو میدونین. حالا قراره امروز در مورد چی صحبت کنیم؟ در مورد اینکه چیکار کنیم که کیفای مرواریدی و کریستالیمون ایستایی خوبی داشته باشن، ایستای معقول واسه یه کیف. اینکه یه کیف باید یه استای معقولی داشته باشه. حالا جدا از اینکه بعضی کلا دوست دارن کیفاشون شلو ولو یه خورده حالت اینجوری داشته باشه، بعضی دوستان کیف قشنگ شق و رق بیسته دیگه. حالا این ویدیو میخوایم در مورد اون صحبت کنیم. یک سری نکات هست که به ترتیب بهتون میگم، حالا نمیدونم چند تا بشه ولی خب به ترتیب میگمشون و این قراره یه ویدیو باشه که دیگه اگه سوالی در مورد ایستایی دارین این ویدیو مرجعتون باشه و بیاین ببینین یا اینکه کلا ببینین و یاد بگیرین. نکته اول و نکته مهمی که هست، خیلی هم مهمه، فشار دستتونه بچه‌ها. که این فشار دست بستگی به سنتون داره. اگه سنتون خیلی پایینه احتمالاً نمیتونین این فشار دست قوی رو داشته باشید و اینکه به مرور به دست میاد. اگه الان فشار دست خوبی ندارین، به مرور که هی با نخ و اینا کار کنین، به مرور این فشار دسته بیشتر و بیشتر میشه. و خب حالا منظورم از این فشار دستی که میگم چیه؟ بچه ببینین کلن هر جا این نخ دست شماست، دو سر نخ رو محکم توی هر مرحله از بافتتون باید بکشین. چه وقتی که دارین از مهره کناری رد میکنین، چه وقتی که دارین اون مهره مشترک رو میبافین. هر چقدر که این فشار دستتون بیشتر باشه، در نهایت به انسجام آخری و انسجام کلی کارتون خیلی کمک میکنه. یعنی در اصل اگه این کار انجام بدین تهش یه بافت محکم‌تر دارین. مورد دومی که میخوام در موردش صحبت کنم بچه‌ها اینه که اگه دقت کرده باشین، ما وقتی که نخمون دو سرش کوتاه میشه چیکار میکنیم؟ نخ رو بین بافت رد میکنیم. درسته؟ یادتون میاد خب که توی فلسفه اضافه کردن نخ در موردش صحبت کردیم و بهتون یاد دادم که چیکار کنین دو سر نخ رو. اونجا اون رد کردن نخ هم خیلی به ایستایی کارتون کمک میکنه. هر چقدر اون سانت بیشتری از نختون رو بذارین و در انتها بین کل بافت رد کنین، بازم باعث میشه که بافتتون، اون کیفتون یا حالا بافتتون هرچی که هست محکمتر باشه. و خب این رو هم توی انتهای بافتتون وقتی نختون کم شد و اینا میتونین انجامش بدین، هم وقتی که مثلا میبینین اوکی الان من دلم میخواد این قسمت از کیفم ایستایی داشته باشه. خب بدنه کیفتون رو میارین، یک مقدار نخ جدا میکنین، 1 متر 2 متر، و این رو شروع میکنین دوباره بین بافت رد کردن و دوباره همین کار هم دوباره این نخ اضافه رد کردن هم باعث استحکام بیشتر کارتون میشه. فقط موردی که داره اینه که مثلا اگه بخواین مثلا یه جایی جمع کنین، مثلا یا قفل بذارین و همه اینا، اگه خیلی رد کنین نخ رو، بعد ممکنه این سوراخ‌های مهرتون بگیره، بعد مثلا نتونین قفل رو اینا رد کنین. اینجا باید حواستون باشه که اون جایی که میخواین مثلا قفل رد کنین یا یه سری کارهای خاص انجام بدین، زیاد نختون رو رد نکنین که سوراخ‌های مهراتون نگیره که کارتون رو خراب نکنه. مورد بعدی که میتونم بهش اشاره کنم بچه‌ها، مهرهاتونه. اینکه نوع مهرهاتون چه شکلیه، این خیلی تاثیرگذاره. ببینید اگه توجه کرده باشین یا کلا تو این هنر رفته باشین، میدونین که مهره‌های مختلفی ما داریم. اگه شما از 2 تا مدل خاص مهره استفاده کنین، این 2 تا مهره کلن ذاتن بافتشون به شکلی اجرا میشه که باعث میشه که کلن ایستایی زیادی داشته باشه کارتون. اون 2 تا یعنی کلن تیله ها هستن توی مروارید بافی که مکعبی و ترشه ساده هست که الان روی صفحه واسهتون میذارم که ببینینش. و خب با این 2 تا مهره وقتی که بافت انجام میدین، خود بافت محکمه. یعنی اصلا به خاطر ساختاری که شکلی که مهرها داره، وقتی کنار هم دیگه قرار میگیرن به صورت ساختار و خونه های 4 تایی حالا چند تایی، کلا محکم‌تر قراره باشه بافتتون. ولی مثلا اگه همین رو با مروارید مثلا یه بافت خاصی رو بزنین، یکیشو مثلا با مروارید بزنین، یکیشو مثلا با ترشه مکعبی بزنین، خب اصلا ایستاییشون غیر قابل مقایسه است. جوری که تراش مکعبیه یه ایستایی داره قشنگ مثلا مثل ساختمونه اگه مثلا ویدیو رو دیده باشین، ولی مثلا مروارید مثل بافت معمولیه. خب
اینم یک نکته مهمی بود که بهتون گفتم بگم. مورد بعدی هم که میتونه تاثیرگذار باشه توی ایستایی بچه‌ها کیفاتون، سایز نخیه که استفاده میکنین. حالا اونقدر نمیشه گفت تاثیرگذاره به خاطر همون رد کردن نخه، ولی خب ساده ترش میکنه دیگه. مثلا شما اگه از سایز نخ 7 استفاده کنین، 2 بار دیگه مثلا نختون رو رد کنین، یه ایستایی بهتون میده که مثلا اگه از سایز نخ 5 استفاده کنین، بعد مثلا 3-4 بار رد کنین که مثلا اون ایستایی بهتون بده. البته زیاد چیز نیست، حالا بهتون میگم که چرا، ولی خب خیلی بازم تاثیرگذاره که از سایز نخای زیادتر که استفاده کنین، ایستای بیشتری بهتون میده به تب. ولی خب مثلا باید اینو حواستون باشه، اگه از تراشا استفاده میکنین، تراشا کلن یا کلا مهرای ایرانی، چه پلیمری یا چه حالا تراشا، اینا یه سوراخ‌های ریزتری نسبت به خارجی‌ها دارن و مثلا اگه مثلا با 7 رد کنین مخصوصا تراشه ها رو، خب مثلا من یه مدت که کیف میبافتم، تراشه سایز 8 وقتی داشتم باش میبافتم، اولا که نمیدونستم اصلا چه خبره و اینا، با تجربه دست میاد اینا دیگه، یه سری موارد هستن که با تجربه به دست میان. مثلا کیفو که میبافتم که بعدش که میخواستم بیام کنار کیفو جمع کنم دیگه، انقدر نخ رد کرده بودم، سوراخاشون هم ریزن، نخم هم سایزش 7 بود، دیگه نمیتونستم مثلا جمعش کنم دیگه، کیف اصلا هم وسط میمون فقط. اینجا با دیگه حواستون باشه، اینجا مثلا بهتر سایز 6 استفاده کنین. اگه بچه‌ها بخواین بافت گرهی استفاده کنین، سایز 5 و 6 حتما استفاده کنین. با 7 که استفاده کنین دیگه، اگه تراش و اینا باشه احتمالاً که اصلا دیگه رد نشه نختون دوباره از کار زیاده. پس اینا یه سری مواردن که هی به هم دیگه ربط دارن. ببینین میخوان چیکار کنین، میخواین بافت گرهی بزنین، بافت ساده بزنین، مهراتون چیه، همه اینا تاثیرگذاره. ولی خب یک مورد هم سایز نخ میتونه باشه. مورد بعدی که بعد بهش اشاره کنم بچه‌ها، یک مورد نیست، یک تکنیک، یک چیزیه که میتونین استفاده کنین. اینه که بچه‌ها وقتی که بدنه کیفتون تکمیل میشه، خب اینجوریه که اوکی من نخ رو رد کردم، فلان کردم، این بیشتر واسه ایستایی نیست، بیشتر واسه صاف و صوف شدن کاره. حالا گفتم اینجا اضافهش کنم، این باعث میشه بیشتر کارتون صاف بشه. چی کار میکنین؟ این بدنه کیفتون رو که بافتین، میان طبق سایز اون یه سری کتاب و یه سری وسایل میذارین که اون بدنه کیفتون همون شکلی بمونه. و بعد چی کارش میکنین؟ اینو سشوار میزنین، کل بدنه رو سشوار میزنین و بعد یه سری چیز محکم میذارین روی اون کیفتون، رو اون بدنه که الان پره یه سری چیزای محکمه. و بعد به خاطر خاصیت نخای ماهیگیری که بچه‌ها توی گرما حالت میگیرن، یعنی میتونید، یعنی پلاستیکن دیگه، پلاستیکو گرما بدی چه شکلیه، انعطاف پیدا میکنه، میتونه تغییر شکل یه جورایی بده. و این که بهش گرما میدیم، بعد یه ساختاری هم واسش ایجاد میکنیم و همه اینا باعث میشه که اون چیزی که میخوایم به اون بده. حتی مثلا اینو تو بنداتون هم میتونید استفاده کنین. اگه مثلا بندتون میبینین پیچ و تاب خورده، اینو گرمش کنین، یه جا آویزونش کنین که صاف بیسته، بعد یه نمیدونم چند ساعت، واقعا فکر کنم 6-7 ساعت بمونه، مثلا این شکلی اوکی میشه. مثلا یه ساختار صاف و صوف تری بهتون میده. اون اونقدر مثلا حالا اگه ایستایی بخواین صاف و صوف بودنش تعریف کنین، اینم میتونه نکته‌ای باشه که بهتون کمک کنه. و بچه اینم گفتم حین نکات، بافت گرهی هم میتونه بهتون کمک کنه که ساختار محکمتری داشته باشین، اینکه از بافت گرهی استفاده کنین. ولی خب اینم چیزای خودشو داره دیگه. اگه مثلا توی تیله و اینا استفاده کنین دیگه نمیتونین نختون رو رد کنین، بخواین قفل بزنین سخت میشه واسهتون. همه اینا رو باید حواستون باشه دیگه. کلا الان من فکر می‌کنم تمام موارد امیدوارم گفته باشم. اینا تمام مواردی بود که میتونین حواستون بهش باشه و استفاده کنین تا اینکه در نهایت یکی با نهایت ایستایی و اینا داشته باشین و اینکه لذت ببرین. این تمام تجاربی بود که من داشتم و نکاتی که میدونستم. اگه شما هم چیز دیگه ای میدونین که من الان اینجا یادم رفته اضافه کنین. و اینکه مرسی که ویدیو رو تا آخر دیدین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.